همانطوری که در تصویر می‌بینید پمپ واکیوم کوپلینگی به دلیل عدم توانایی در خلع کردن برای تعمیر به کارگاه تعمیرات گروه مهندسی مهراسپند فرستاده شده. برای تست کارکرد پمپ واکیوم نیاز به نصب یک گیج خلع بر روی پمپ. میزان خلع مطلوب و خلع مورد نیاز چیلرهای تراکمی و چیلرهای جذبی در فیلم واکیوم کردن چیلر به صورت مفصل شرح داده شده. پمپ واکیوم مورد نظر پمپی 2 مرحله‌ایه که برای دسترسی به استیج ها ابتدا پوسته پمپ واکیوم رو باز می‌کنیم و با جدا کردن پین ها و پیچ های نگهدارنده سیلندر به روتور خارج از مرکز داخلی دسترسی پیدا می‌کنیم. پمپ های واکیوم معمولاً به دلیل کارکرد بدون روغن واکیوم و استفاده از روغن های نامناسب و آلودگی دچار خوردگی تیغه های کارتریج میشن که به این تیغه ها وین هم میگن. همچنین سیلندر پمپ واکیوم هم دچار خوردگی میشه. خوردگی کارتریج ها یا وین ها باعث عدم مکش مناسب و در نتیجه خلأ نامناسب میشه. در تصویر حرکت تیغه ها رو میبینید که با نیروی گریز از مرکز بر روی دیواره سیلندر حرکت میکنند. در صورتی که این تیغه ها خراشدار بشن، در صورتی که سیلندرتون خط بیفته، باعث میشه که میزان واکیوم مناسبی نداشته باشید و پمپ واکیوم نتونه به درستی مکش رو انجام بده. استیج دوم پمپ واکیوم رو هم باز میکنیم تا وضعیت این قسمت رو هم بررسی کنیم. توجه کنید روغن واکیوم نقشی حیاتی در عدم خوردگی تیغه ها و سیلندر داره و در چیلرهای جذبی که بخار مبرد توسط پمپ واکیوم جذب میشه، جمع شدن آب در پمپ واکیوم و عدم تشکیل فیلم روغن و جایگزینی آب میتونه باعث این امر یعنی همون خوردگی و کاهش قدرت خلع کردن پمپ واکیوم بشه. و همونطوری که میبینید بعد از پولیش و صیقلی کردن تیغه ها و سیلندر اقدام به بستن مجدد پمپ واکیوم میکنیم و هر 2 مرحله رو دوباره مونتاژ میکنیم. توجه کنید تست کارکرد پمپ واکیوم یکی از نکات مهمه و تنها مکش پمپ کافی نیست، بلکه بایستی هر چند مدت میزان مکش پمپ واکیوم رو تست بکنیم و از سلامت کامل پمپ واکیوم اطمینان داشته باشیم.